یکی از آخرین سخنرانی‌های ظفر میرزایان دانشمندی تاجیک در تئاتر کلاه. فرهنگیان اندوهگینند که او دیگر در بینشان نیست. سرسپرده تاریخ کهن مردمش ظفر میرزایان بیشتر از گذشته میگفت و مینوشت. در این محفل نیز از آخرین اثرش با نام 3 شکستی آریایی ها یاد آورد. وعده داد که کتابی نوش را معرفی میکند، ولی عمر وفا نکرد. جشن حق نظر غایب بود. تلفن کردم، گفت که بسیار حالاتم چی است، دوشنبه میرم. ما گفتم در اونجا باز درباره این کتاب صحبت میکنیم. صد افسوس، هزار دره که همه چیز در ما میسر نشدیم. دل دانشمند تاجیک شب 6 به 7 ایون در سن 78 سالگی از تپیدن ماند. دوستان و شاگردانش از او به نیکی یاد میکنند. در کلاب سالها محفل شاهنامه‌خوانی را رهبری داشت و جوانان را به دانش آموزی تشویق میکرد. دهها شاگردش استادی کسبی خویش شده اند. پس از سالهای 80 عموما شاهنامه از ذهنهای ما دور شده بود و مخصوصا همین استاد ظفر میرزایان یک محفل اوید به شاهنامه خوانی، ترغیب شاهنامه، فهمیش اصلی ماهیت شاهنامه تشکیل کرد که همین مکتب تا حال ادامه دارد. دانشمند تاجیک 1 هفته پیش بیمار و در بیمارستان بستری شد. خانواده‌اش گفتند که او از درد معده و روده رنج می‌برد. با همین به خود نآمد. همکارانش گفتند که با وجود این میرزایان تا لحظه مرگ از علم کنار نرفت. آخران صحبتی که ما باید انجام میدادیم مخصوصا وابسته به حمله عرب بود که بر سرزمین اوریانا چه دهشت‌ها چه کلفت‌ها بر سر این ملت آورده بودند. همین موضوع را ما انتخاب کرده بودیم که در صحبت آینده باید صحبت میکردیم، اما متاسفانه ما به این هدف ما نرسیدیم. سال 2016 کتاب خداوندگان سخن پارسی میرزایان صاحب جایزه به نام اشور سفر شد. این کتاب پژوهش عالم تاجیک درباره پهلوی از شاهنامه فردوسی را در بر میگیرد. او در رسانه‌های خبری تاجیکستان و ایران بیش از 500 مقاله علمی و ادبی نشر کرده است. سالهای اخیر میرزایان در دانشگاه کلاه به حیث مشاور رئیس دانشگاه و هم آموزگار کار میکرد. او تا آخر عمر رهبر پیوند انجمن تاجیکان و فارسی زبانان جهان در کلاه بود. محمود جان رحمتزاده، آزادی، ناحیه خوالینگ.